ترلان خواهر، هر چی گفته بودین دقیقاً همونطوره. یعنی چی هر چی گفته بودم؟ یعنی پسر قیافه خیلی خوبی داره. وقتی بچه بوده باباش فوت کرده، مامانش هم چند سال پیش فوت کرده. تو خونه بزرگشون تنها زندگی میکنه و از خودش کار و کاسبی داره. ببینم کار و کاسبیش چیه؟ کار و کاسبیه دیگه. این چیزا رو ولش کن. اینجا رو ببینین، عکسشو براتون آوردم. دیدی بهت گفته بودم ترلان نمیتونه به تیمور نه بگه. مگه نه ترلان خواهر؟ درست نمیگم؟ من این پسر رو قبول دارم. دیگه چقدر لفتش میدی؟ حاضر شو دختر. فکر کنم اومدن. عجله کن دیگه دختر. باشه.
تیمور خیلی آدم شوخیه. سالهاست تنها زندگی میکنه دیگه. دکور این اتاق میخواد همینطوری بمونه؟ نه بابا، خودش گفته بود دکور رو تغییر میده. ولی راست شوهرم منعش کرد. گفت بذار تا الان بیاد با مشورت اون دکور رو تغییر بده. آره؟ تیمور خیلی آدم ساده و بیخیالیه. خب چی کار کنه؟ بیچاره تا حالا تنها زندگی کرده. حالا اومدی همه چیزو بهش یاد میدی. در ضمن این بار باید خیلی صبور باشی، فهمیدی؟ ماشاءالله خیلی خوشگل شدی. معلوم نمیشه مادر 2 بچه ای. اینجا هیچکی نمیدونه تو مادر 2 بچه ای. حواست به این موضوع باشه. اگه کسی ازت پرسید حتما بپیچونشون. خب من دیگه میرم، خیلی دیرم شده. بچه هم تو خونه تنهاست. فردا من باید صبونه بیارم. از خونه من عروس شدی و اومدی، پس باید منم صبونه بیارم دیگه. و الا این کارو باید مامانت میکرد. مامان؟ خب مواظب خودت باش. من میرم. باشه؟ درسته. آره، همچین شوهری به من میاد. لیاقت همچین آدم جذابیه داشتم. این بهترین اتفاق زندگیمه. تو چی فکر کردی که من ازت عقب میمونم؟ به همین خیال باش آقا افسرخان تازه دوماد. تو دوباره ازدواج کردی. ولی مجبوری بچه ها رو خودت نگه داری و منم دوباره با این آدم جذاب بچه دار میشم. افسرخان.